دوستان عزیز سلام، امیدوارم که حالتون عالی باشه. دوستان ما توی ویدیو قبلی شروع کردیم در مورد مدیریت کارگاه صحبت کردن. اینکه تمام چیزهایی که در تئوری ما میگیم و خیلی شیک در موردش صحبت میکنیم مربوط به دفتر مرکزی هست، جایی که برنامه‌ریزی ها انجام میشه و استراتژی ها چیده میشه، اما تمام کارها به معنای واقعی و در اجرا توی سایت اتفاق میفته. حالا ببینیم ما در سایت کیا رو داریم، تو دفتر مرکزی کیا رو داریم. ما در واقع میتونیم 3 جزیره باشیم: جزیره مربوط به کارفرما، جزیره دفتر مرکزی و جزیره سایت کارگاهی. اگر مدیر پروژه‌ای وجود نداشته باشه، ما 3 جزیره هستیم که از حال همدیگه خبر نداریم. مدیر پروژه مسئول فرستادن تمام اطلاعات و تمام اتفاقات از کارگاه به دفتر مرکزی و دفتر مرکزی به ساختمان کارفرما هست و بالعکس. حالا کی مسئول نظارت سایت کارگاهی هست؟ مدیر پروژه؟ خیر، مدیر پروژه وظیفش مدیریته، برقراری ارتباطات، نظارت کردن بر کار همه هستش، اما نظارت کارگاهی مسئولش رئیس کارگاه یا مدیر کارگاه هستش. ما باید کسی رو انتخاب بکنیم به عنوان مدیر کارگاه که هم بتونه نظارت بکنه، هم دیسیپلین های مختلف کارگاه به عنوان مدیر کیفیت، مدیر مالی، دفتر فنی مهندسی، دفتر HSC، همه اینها رو مدیریت بکنه و اطلاعاتش رو به دست مدیر پروژه برسونه تا مدیر پروژه بتونه اونها رو به درستی به دفتر مرکزی و کارفرما انتقال بده. مسئله اینه که مدیر مهندسی ما و مدیر کیفیت و مالی ما در دفتر مرکزی متفاوت هستن با دفتر فنی مهندسی، با مدیر مالی یا حسابدار ما و مدیر کیفیت ما در سایت کارگاهی. ما نیاز داریم که این حوزه ها رو به طور مستقل هم در دفتر مرکزی داشته باشیم، هم در سایت کارگاهی. در سایت کارگاهی اینا توسط رئیس کارگاه و یا مدیر کارگاه رهبری میشن و اطلاعات به مدیر پروژه داده میشه و مدیر پروژه اونها رو به دست دفتر مرکزی میرسونه. همینطور انتخاب پیمانکارهایی که ما در سایت کارگاهی باشون مواجه هستیم. ما با حضور مدیر پروژه، با حضور مدیرانی که مرتبط هستن و رئیس کارگاه باید پیمانکارهای سایت خودمون رو انتخاب بکنیم. ممکنه این کار در عمل انجام نشه. چرا؟ چون ما کار اصولی انجام نمیدیم. اما ما قراره که اصولی کار بکنیم. ما تصمیم گرفتیم و پا در این مسیر گذاشتیم تا بدونیم اصول چی هست و طبق همون حرکت بکنیم. ما باید بدونیم که مدیر پروژه و مدیر عامل کافی نیستن برای انتخاب پیمانکارهای سایت کارگاهی. ما باید رئیس کارگاه و یا مدیر کارگاه رو به همراه داشته باشیم در جلسه‌ای که عقد قرارداد داریم با پیمانکارا. چرا؟ چون پیمانکارا باید بدونن که نظارتشون بر عهده رئیس کارگاه هستش. اونا باید جواب پس بدن و گزارش بدن به رئیس کارگاه تا رئیس کارگاه بتونه به درستی اطلاعات رو به دست مدیر پروژه برسونه و اون هم اطلاعات رو انتقال بده به دفتر مرکزی و ساختمون کارفرما. ما قراره خیلی چیزهای دیگه یاد بگیریم در مورد سایت کارگاهی تا بدونیم اونجا چه اتفاقهایی میفته و یاد بگیریم که چطور میتونیم سایت کارگاهی داشته باشیم که به درستی عمل میکنه، سالم، نظارت توش وجود داره و کمک میکنه به دفتر مرکزی برای موفقیت پروژه. خیلی زود میبینمتون و بسیار سپاسگزارم که با من همراهید. خدا نگهدار.